شده. گیر کردیم تو آب. زود باش یه جوری راش بنداز. هی برای ایمون هی گیر کردیم. برا بیا کمک. گیر کردیم. برا کمکش ببین چه خبره. از حیرانی و سرگردانی خودم بیخبری از سرنوشت میرشکارمون که صبر و قرار رو ازم گرفته بود. علی‌الظاهر تفنگچیای خان بابا اسماعیل رو از بیراهه برده بودن به سمت تبعیدگاهش حوالی علموت تا دیگه من نتونم رد و نشونی ازش پیدا کنم. اگه میخواستم چیزی که اون لحظات تو ذهنم میگذشت رو تحریر کنم به مقدار ده ها کتاب قطور میشد، اما چیزی که توی دلم میخواستم فقط یک جمله بود: دیدن دوباره اسماعیل. کنار. حساب تک تکتون رو میرسم. چی شده؟ ندیمه عمل مطبخ گاریچی کشیکچی تفنگچی استبچی همه از سایه بیرون. دختره پرفیس و افاده تهرونی با اون دماغ بز کوهیش از تبار اون میرزا بیکاره هایی که باید سر سفره مظفری سیر می شدن. حالا نمیدونم چطور شده سرش خورده به تاق سرنوشت و اشتباهی گذرش افتاده به این گوشه پرت گیلان.
آره؟ امروز یه دماغ بز کوهی نشون تک تکتون بدم که 7 تا دماغ بز کوهی تو صورتتون سبز بشه. چی شد؟ اومده بودید بشید قاطق نون تقیخان، حالا شدید قاتل جونش. یه درسی بهتون بدم که خرس جنگل واسه تون خاله بشه و مار قاشیه واسه تون رفیق گرمابا و گلستان. اجالتا برید سر کاراتون، سر وقت به حساب خبت و خطای تک تکتون میرسم. گلنار جان چی شده سر صبحی؟ هرچی آتیش از گور تو بلند میشه. ای چه طرز حرف زدنه؟ من تازه فهمیدم کجا زندگی میکنم مهربان بانو. من این وسط وایستادم یه عده گرگ توی پوست بره دورم کردن. گلنار جان گرگ چیه؟ اینا همه جونفده های خاندان تقی خانه. جونفده؟ آره جونفده کجا بود؟ من شدم مسخره این جماعت. پدر منم به ظاهره که ولی نعمت این قومه، چشم ازشون برداریم شدیم دشمن خلوتشون. نگاه کن ببین چجوری منزل و خوابگاه ما رو کردن تفرجگاه خودشون. من امروز باید تکلیف خیلی چیزا رو روشن کنم، باید روشن کنم که شاه کجاست و شاه قلی کیه. اولم از همه به حساب خودتو میرسم. تو مگه قرار نبود کمک کنی اسماعیل بیاد سر وعدگاه؟ چی شد؟ چرا؟ چرا؟ فقط به دستور تقی خان تا بردن میشکاریشون دستور به حبس خونگی شما دادن. من چی کار میکردم؟ مأمور بودم و معذور. حکم خان هیچی از گناه دروغی که به خانزاده گفتی کم نمیکنه. گلنار جان یه امروز که خان نیست یه کاری نکن، یه جوری حرف نزن که روسیاییش بمونه برای عمله رو. چی شد اکرم؟ نیومدی میرزا رضایی هنرمند؟ پیغام شما رو که رسوندم گفتم پیکارم، گفتی اگه جواب ندار بلندتر عملتون رو تکرار کنم. خب من همه کار کردم، اما چی؟ حرف بزن بگو ببینم دیگه. اما خانم اگه زود سرمون نکشیده بودم کنار با آب گردن که پرت کرد برام، شستوده بودم به دیوار مطبخ این کارتونکی که با گیف بکوبن تو سرش. باشه مگه من به تو نگفتم این دورو برای پیدا داشه بچه کلو؟ به خود خانم پیغام رسون گلنار خانم بودم. برو برو ببینم، برو دیگه این دورو برای پیدا داشه. بودو پدر سوخته. آشپز خوب به کی میگن؟ آقا شما غیر از من بازم شما من بگم؟ آقا بگو. همه فکر میکنن آشپزی خوبه که همیشه فسنجون، آبگوش یا هر خوراک دیگه یه خوب بپزه، ولی همونطوری که شما گفتین آشپزی خوبه که همیشه غذایی بذاره جلوی روی آدم که انگاری از دل آدم خبر داره و میدونه حس و حالش چیه. وگرنه با قاطی کردن اسفناج و کاهو و لیمو و عسل و تخمه و پسته و کلم و ترب و تره و پیاز کسی آشپز نمیشه. آفر. رعیت خوب به کی میگن میرزا؟ رعیت خوب به کسی میگن که امر ولی نعمتش رو مطاع بدونه. ولی نعمت خوب اونیه که فرمانی بده انجام شدنی؟ اه؟ از کی تا حالا جمع شدن خدمه و عمله مطبخ وسط حیات شده نشدنی؟ جمع بشن که چی بشه؟ برای انتقام جویی خانزاده؟ از شما یه همچین انتظاری نداشتم. انتظار واسه کسیه که از خودش اختیاری داشته باشه. یادم نمیاد رعیت جماعت از خودش اختیاری داشته باشه واسه رد کردن فرمان یا پذیرفتنش. پس فقط یه راه میمونه. آشپز باشی بزرگ مطبخه، احترامش به ما واجبه. باریکلا چه دختر خوبی. خب بین شماها احترام میرزا رضا دیگه به کدومتون واجبه؟ Thank you.
خونبتون اخراجید. کارمونو به خیر کنه. وای میرزا رضا کجا؟ مگه معرکه است؟ برگردین سر کارتون، برگردین. میرزا رضا، مگه شما به خواست گلنار اینجایی که به تشرش داری میری؟ به تقیخانه عاقبت کار فکر کن. اتفاقا به خاطر عاقبت کاری که دارم میرم. من از این امارت و قصه هاش بوی خوشی نمیشتم. میرسا صدای جوونی داره و بلغم قدرت طلبی، همه اینا با هم قاطی شده. میرسا رضا، شما که استای مزاجی و تغییر ذائقه. اگه استا کارم، بذارین من کارم رو بکنم. کاروان اعلی حضرت تو مسیر انزلی به رشت گرفتار سیل شدن و مجبور به تغییر مسیر شدن. پیشکار از اهالی امارت خواسته اینجا رو برای یک استقبال شایسته از ایشون و شازده های وارستشون آماده کنند. سنگ بارد و زن ساید و سلطان سدر آید. با مطبخ خاموش چه کنی؟ فلفور پیکی روانه کنید برای با خبر شدن تقی خان. بسپاری تعلل نشه. چند کلمی خصوصی به خانم صحبت داشتم. عطابک اعظم فرستادن، محرمان است. سفارشگران به غیر از تقی خان به رویت هیچ کس نرسه. خودم میرسونم خدمت خان. مرخصی. سلام خانم، مهراب و مانو فرستادم اتاق رو گردگیری کنم. اصلاحی کارم تموم میشه. میتونی بری. چشم خانم. چیزی شده خانم؟ دعا کن این طوفانی که داره شروع میشه آروم بگیره. Thank you.
اعتبار و حیثیت تقی‌خان و این ولایت یه طرف، استقبال شایسته از شاه و کاروانش یه طرف دیگه. تقی‌خان 40 سال ذره ذره توی دم و دستگاه قجر آبرو جمع نکرده که حالا به واسطه بی دست و پای عمل و ندیمه امارتش و خاموش بودن اجاق مطبقش بی‌قدر و سولت بشه. یک امروز، یه فرصت خدمت کردن به شاه زیر سایه تقی‌خان. تا سیاه گورابم رفتم، سیل راهو برده و حتی پیاده رفتنم مقدور نیست. فقط ملتفت شدم که کاروان اعلیحضرت مجبور به تغییر مسیر شدن و علی ظاهر دارن مشرف میشن به این سمت. کاروان خان چی؟ انگار آب شدن رفتن تو زمین. با اجازه. بعید بدونم این فیروزه بتونه از پس کار مطبخ بر بیاد و حتی ترشی تره درست کنه. بله، من از اولم گفته بودم این دختره فرق یمین و یسارشو بلد نیست، ولی به قول گفتنی این سیلم بد نشد. وقتی شاه نتونسته خودشو برسونه اینجا، پس آشپز باشی ما هم نمیتونه بره. وقتی پای حیثیت و آبروی تقی‌خان در میون باشه، میرزا رضا نه نمیگه. بله، میرزا رضا آبروی تقی‌خان رو نگه میداره. فقط با این باد و بروتی که موقعی رفتن به پا کرد، بعید بدونم با آجرک الله بخوابه. باید خود مقصر بره برای عذر تقصیر. مقصر؟ اگه گلنار خانم قدم رنجه کنن پیش میرزا رضا به حرمت نون و نمک تقی‌خان، اون وقت میشه میرزا رو صید کرد و کشون به مطبخ. ایرج اسماعیل، تو رو مگه نبردنت ولایت سید سلیم ها؟ نتونستم فراموشش کنم. کیو؟ گلنارو. باید باش حرف بزنم. حرف بزنی؟ امارات تقی‌خان قدغن و قرق شده واسه اومدن چند تا از این شازده‌های قجری. سیر راهش شسته واسه اتراق دارن میان سمت امارات تقی‌خان. آدمای خانم از دیروزم میذارن کسی بره اون سمت، نه کسی بیاد. من هر طوریه باید با گلنار حرف بزنم. آره میبینی میبینی. ببینه گلنار رو ببینم. این چه سر وضعی واسه خودت درست کردی؟ مثل جن شدی؟ ترسیدم قبض رو شدم. حالا چیکار نداره، بیا بریم کنار کوره یه ذره گرم شی یه چیزی بدم بخوری. بیا بیا دیگه. این به نظر تو خوردنیه؟ تا اسم شاه و ولیعهد و درباریون میاد وسط، رفتار گوشت و پیازم عوض میشه. تو که چه برسه به من بدبخت؟ اصلا نفهمیدم چی شد، هم آش ری کرد هم شامی. آوردی خدمت استاد؟ این روز راحتش غذای طلای میرزا رضا رو لب نمیزد. اومدم همه ی هنرم رو نشون بدم، اما انگار نشد. نه گلنار جان، هنوز وقت هست، میشه این قائله رو خوابوند.
که وقتی قافله شاه میرسه هم بساط چاشت پهن باشه هم نهار بازار گرم. هر چی فکر میکنم میبینم هیچ کس به اندازه تو مقصر نیست، هیچ کس هم به اندازه تو این درایت رو نداره که میرزا رو برگردونه به این امارت. هم واقعا الان نمیدونم باید به فقره تقصیر متاسف باشم یا به مقوله تدبیر دلخوش. مادرم از شما انگار منو نمیشناسی نه؟ اگه میرزا رضا کوه غروره من سلسله جبالشم. حالا من با این وقتی که میگذره و این کاروانی که از راه میرسه و این مطبخی که عین قبرستون تاریک و دلگیره چیکار کنم؟ یعنی نبود یک روزه تقی‌خان اینقدر باید خسارت داشته باشه؟ مگه شما نمیگید باعث و بانی این مشکل منم؟ خودم هم درستش میکنم دیگه، خودم تنور مطبخ رو دوباره روشن میکنم. سلام خانم. چرا بیکار وایسادین؟ خانم چیکار کنیم؟ کار عملی مطبخ چیه؟ پختن غذا. خب، غذا بپزید. خانم ما که بلد نیستیم. بلد نیستی؟ پس تا دیروز کی غذا میپخته؟ چجوری میپختی؟ اون موقع میرزا رضا. از این به بعد هیچ کس حق نداره اسم این آدمو جلوی من بیاره، فهمیدین؟ مگه میرزا رضا چیکار میکرد؟ میشست روی تخت چوبیشو لم میداد و به شماها فرمون میداد. این شماها بودید که میپختید، شماها بودید که میرفتید، حالا هم همونه. چشم. وا، میگه چشم، بعد وای میسه منو نگاه میکنه. برو دیگه، دست به جنبونید دیگه، آتیش بندازید تو اجاق، دیگه رو بذارید بالا، غذا بپزید. خانم چی بپزید؟ دختر جون تو بگو ببینم خوراک مورد علاقه چیه؟ خورشت خودکار. تو؟ باقالی قاتق با اشبل ماهی. تو چه خوراکی دوست داری؟ میرزا قاسمی. تو؟ ماهی شکمپر. فیروزه؟ بله خانم. خوراک محبوب تو چیه؟ خورشت فسنجون. امروز خورشت فسنجون بار میذاریم. خب بگو ببینم واسه بار گذاشتن خورشت فسنجون چی احتیاجه؟ گردو، گوشت اردک، رب انار، پیاز. عالیه. پس از سایه اردک درشت و تیکه پاره کنید و مندازید توی دیگ، با رب انار تازه و گردوی چرب و چند تا پیاز مهلتش بدید که بجوشه. بعدم نمک و زردچوبه و فلفل و زعفرون و ادویه و عناب و کاری و هل و دارچین و رازیانه و زیره و گیشنیز و ترخون و مرزه رو بهش اضافه کنید تا خوش عطر و طعم بشه. چرا وایستدید بربر من رو نگاه میکنید؟ یک ساعت دیگه برمیگردم مطبخ. باید خورشتون به قلقل افتاده باشه و بوش کل عمارت رو گرفته باشه. مگه تو بلدی فسنجون درست کنی آخه؟ بلد بودن نمیخواد، فقط باید فرمون بدی. مگه میرزا رضا چیکار میکرد؟ فقط دستور میداد. منم دستور دادم دیگه. تازه اون چش نداره و نمیبینه، من دو تا چشم بینا دارم. میدونی اگه خراب شه چه افتضاحی به بار میاد آخه؟ بس کن فیروزه، خراب نمیشه. حالا بشین و تماشا کن. درشو بردار. وای
چه رنگیه؟ این چه ریخت و قیافه‌ایه؟ این چه بوییه؟ اصلا انگار عالم و آدم علیه من دست به یکی کردن. مگه نمیبینی اینا اینجان؟ آخه ببین ریختشو. هنوزم میشه کاری کرد که از این بدتر نشه. اصلا دیگه میشه چی کار کرد؟ میرزا رضا برگرده. آخه با این اتفاقایی که افتاده فکر میکنی میرزا برمیگرده؟ به نظر من که برمیگرده. اگه تو اگه من چی؟ اگه تو یه اینقدر کوتاه بیای یعنی چی کار کنم؟ ببین یخ غرور مرد و استیزال زنی که آب میکنه، من نمیگم پرشکسته باشا، اما وقتی رفتیم پیشش یه کوچولو مغرور نباش. یعنی چی دیروزه؟ تو چرا فکر میکنی من مغرورم؟ نه تو چرا فکر میکنی من مغرورم؟ کجاست اون گلناری که مشهورش کردیم به غرور؟ اه ظاهرن من بد موقع غضب کردم میرزا. شما بزرگی کنید، برگردید امارت. راست میگه میرزا رضا، از وقتی که رفتی هیچ کس توی مطبخ نتونسته خودی نشون بده، حتی اون کار بلداش. هیچ بنشن و سبزی با هم همنشین نشدن که نشدن. آمیرزا بیا و کام همه ما رو شیرین کن با برگشتنه. نقل یه بشقاب خورش تو کاسه آش که نیست، بحث حیثیت و آبروی خونه تقیخانه. میرزا رضا، الهی تصدقت برم، حرف منو که قبول داری؟ من وکالت دارم از طرف خانوم خونه، احترام سادات، به هم وکالت داده هر قول و قراری رو قبول کنم. حالا که ضمانت این دختر هست، ضمانت مادرش هم روش، دیگه چی میخوای؟ میرزا من تار سیبیل یا مهری ندارم که بابت تضمین پیشتون گرو بذارم. شما محبت کنین، قرار لفظی منو قبول کنین، به خاطر خان بابام برگردید امارت. شرط داره، هر وقت صدات کردم بیای مطبخ به حرفم باید گوش کنی. قبول؟ قبول. گوشی که نمیر نزم کت خدا یا این کاروان شاه نیست یا شاه این کاروان نیست. این که گفتی هر دوتاش یکی بود که، درست حرف بزن ببینم چی میخوای بگی. میگم کلوم اجمعین اینا ده دوازه نفرم نیستن، کوکبه سلطانی که اینجوری نیست. هست نیست؟ راست میگی، راست میگی. به عقل و اعتیاد نزدیکتره که در امارت رو ببندیم، ممکنه گول بخوریم و گیر اجامر و اوباش بیفتیم. در امارت رو ببندین، ببندین، ببندین در امارت رو، ببندین، ببندین، ببندین.